سلام. اگر دوست دارید اطلاعات کلی در مورد کناف و انواع اون داشته باشید، در ادامه ویدیو با من همراه باشید. امیدوارم حال دلتون خوب باشه. حامد هستم. امروز قصد دارم یک مرور کلی در مورد کناف، مزایاش و کاربردش در ساختمون رو باهاتون به اشتراک بگذارم و در ادامه انواع ورقای کناف رو خدمتتون توضیح میدم. خب، مرور اولیه بر کناف. اجزا تشکیل دهنده سیستم ساخت و ساز خشک یا همون درایوال. این سیستم از 5 جزء اصلی تشکیل شده: صفحات روکشدار گچی یا مسلح سیمانی که همون ورقهای کناف یا آکوا پنل هستند. پروفیل‌های گالوانیزه سرنورد شده یا تخته‌های چوبی، ادوات اتصال، مسائل درزگیر، لایه‌های عایق صوتی و حرارتی. کاربرد این سیستم 4 تا کاربرد اصلی داره. اولین کاربردش دیوارهای جدا کننده. دومین کاربردش دیوارهای پوششی هستند که به دو دسته بدون سازه و با سازه تقسیم میشن که دسته با سازه به دو دسته متصل به دیوار زمینه و مستقل از دیوار زمینه تقسیم میشن که همه اینا رو تک به تک در ادامه توضیح خواهم داد. کاربرد سوم سقف کاذبه که به دو دسته یک پارچه و مشبک تقسیم میشه و کاربرد چهارم محافظت تیر و ستون در برابر حریقه. خب، دیوارهای جدا کننده و پوششی. دیوارهای جدا کننده همونجوری که از اسمش معلومه دیوارهای غیر باربری هستند که برای تقسیم فضای داخلی ساختمون استفاده میشن که در نهایت یه سطح ساخت و یک پارچه‌ای رو به ما میده که قابلیت اجرای انواع رنگ، کاغذدیواری و کاشی و سرامیک رو داره و همچنین فضای خالی داخل دیوار امکان استفاده از انواع عایق‌های حرارتی و صوتی و دسترسی به تأسیسات الکتریکی و مکانیکی رو داره. و دیوارهای پوششی که به دو دسته با سازه و بدون سازه تقسیم میشن. دیوارهای پوششی بدون سازه یک ساختار سریع و کارآمد هست. جهت بازسازی دیوارهای بنایی قدیمی، پوشش دیوارهای بنایی جدید و بهسازی حرارتی و صوتی ساختمان‌ها. در این ساختار از یک لایه پنل گچی بدون زیرسازی فلزی که با استفاده از چسب خمیری مخصوص مستقیما به دیوار زمینی متصل میشه رو استفاده میکنن که در نهایت بعد از درزگیری سطح صاف و یکپارچه با قابلیت اجرای رنگ و کاغذدیواری یا هر پوشش دیگه‌ای رو به ما میده. دیوارهای پوششی با سازه که متصل به دیوار زمینی هستند. این نوع دیوار راه حل مناسب جهت غلبه بر مشکلات اجرایی دیوار زمینه مثل ناصافی یا شاغل نبودن دیوار یا شرایط نامناسب جهت اتصال با چسب مثل رطوبت یا میزان جذب دیوار است. یک کاربرد این نوع دیوار در پوشش دیوارهای برشی بتونی که پوشش اونها با سایر مسائل دارای محدودیته و همچنین با توجه به فاصله مناسبی که بین دیوار زمینه و کناف ما میده، فضای تأسیساتی مناسب جهت نصب لایه عایق و عبور تأسیسات الکتریکی و مکانیکی بدون نیاز به شیارزنی رو به ما میده که با استفاده از این ساختار پوشش دیوار تا ارتفاع 10 متر قابل اجرا هست. دیوار پوششی مستقل از دیوار زمینه. مشابه دیوارهای جدا کننده کناف هستند، با این تفاوت که پنل‌ها تنها در یک طرف ساختار فلزی نصب میشن. مزیت اصلی این نوع ساختار عدم وابستگی به شرایط دیوار زمینه هست که در موارد زیر اجرا میشن. مثلا زمانی که فاصله تأسیساتی زیاد جهت تعبیه لایه عایق و عبور تأسیسات حجیم نیاز داشته باشیم، یا زمانی که دیوار زمینه ناشاغلی زیاد، ناصاف، سست یا دارای شرایط خیلی نامناسب جهت اتصال باشه، یا در مواردی که استقلال کامل پوشش از دیوار زمینه مد نظر باشه، مثل پروژه‌های مرمت و احیای ساختمان‌های تاریخی که نیاز داریم از دیوار زمینه در زمان بهره برداری حفاظت کنیم. خب، کاربرد دیگه‌ای که این نوع سیستم داره در سقف‌های کاذب هست. سقف‌های کاذب کناف ساختارهای سبکی هستند که به واسطه تولید صنعتی و مشخصات فنی استانداردی که دارند جایگزین مناسب به جای سقف‌های غیر استاندارد رابیتس و گچ هستند که به دو دسته یکپارچه و مشبک تقسیم میشن. سقف‌های کاذب یکپارچه شامل زیرسازی سبک فولادی معلقی هستند که صفحات روکشدار گچی
به وسیله پیچ مخصوص روی اونها نصب میشه و بعد از مرحله درزگیری سطحی صاف و یکپارچه به ما میده که قابلیت اجرای رنگ و پوشش‌های دیگر رو داره. همچنین به خاطر فضای خالی پشت سقف امکان استفاده از عایق‌های حرارتی و صوتی و همچنین عبور و حتی دسترسی به تأسیسات الکتریکی و مکانیکی رو به ما میده. چهارمین کاربرد کناف محافظت تیر و ستون در برابر حریقه. یکی از نقاط ضعف سازهای فولادی مقاومت کم اونها در برابر حریق است، به طوری که در زمان کوتاه پس از وقوع حریق ممکنه دچار ناپایداری و فروپاشی کامل بشه. ما با استفاده از صفحات مقاوم در برابر حریق یا صفحات مقاوم در برابر حریق و رطوبت، حفاظت سازهای فولادی از طریق پوشش تیرها و ستونها رو تأمین می‌کنیم که تا 120 دقیقه برای تیرها و 180 دقیقه برای ستونها میتونیم مقاومت حریق ایجاد کنیم. خب مزیت این سیستم نسبت به دیوارهای آجوری و سفالی. اولین و مهمترین مزیت این سیستم نسبت به اون سیستم‌ها عملکرد لرزه‌ای مناسبه. یکی از علتهای مرگ و میر انسان‌ها در زلزله‌ها شکست انفجاری دیوارها و فرو ریختن دیوارها بر روی افراد است که باعث گیر افتادن و خفگی افراد میشه و ناشی از اتصال نامناسب دیوارها به اجزای سازه‌ای است که جهت جلوگیری این اتفاق در دیوارهای آجوری از بالپست استفاده می‌کنیم. اما در دیوارهای کناف با استفاده از اتصالات مناسب میتونیم این دیوارها رو از قاب‌های سازه جدا کنیم و از اثرات متقابل بین دیوار و سازه به طور کامل جلوگیری کنیم. همچنین ساختار کناف به خوبی میتونه در مقابل نیروهای زلزله که در راستای عمود بر صفحه به اونها وارد میشه مقاومت کنه. محاسبات و آزمایش‌ها نشون داده که ساختارهای کناف در برابر زلزله‌هایی با شتاب‌های به بزرگی بیش از 5 G مقاوم هستند، در حالی که شتاب مبنای تر در لرزه‌خیزترین مناطق ایران 35 صدم G هست. در خصوص ساختار سقف‌های کاذب هم مهمترین عامل در مقاومت اونها در برابر زلزله، سبکی وزن اونها و بهره‌گیری از اتصالات و مهارهای استاندارد و مستحکم است. وزن این نوع سقف‌ها بسیار کمه، به طوری که این مقدار برای ساختار تک‌لایی با پنل 12.5 میلیمتری با احتساب وزن زیرسازی کمتر از 15 کیلومتر بر متر مربع هست. از مزایای دیگه سرعت اجرای بالای این نوع ساختاره. سرعت اجرای بالا یکی از ویژگی‌های اصلی ساختار کناف است، به طوری که با حداقل نیروی انسانی میتونیم در کمترین زمان ممکن سطح وسیعی رو پوشش بدیم. همچنین این نوع ساختار قابلیت رنگ‌آمیزی بلافاصله پس از خشک شدن بتونه و درزگیری رو داره که در نتیجه کاهش مدت زمان اجرای پروژه و بازگشت سریع سرمایه رو برای ما داره. مزیت بعدی که این نوع سیستم داره اجرای بسیار آسانه. اجرای ساختارهای خشک به حدی آسان هست که در بسیاری از کشورهای دنیا مصرف کنندگان اجزای مورد نیاز رو از فروشگاه‌های خریداری می‌کنن و با استفاده از ابزارهای ساده اونا رو اجرا میکنن. مزیت بعدی این نوع ساختار دقت بالا در اجرا است. با توجه به اینکه این نوع ساختار از مصادیق ساخت و ساز صنعتی به شمار میاد، به دلیل روش اجرایی آسون و استاندارد، خطاهای اجرایی و هزینه‌های ناشی از اون رو کاهش میده و دوریزک بسیار کمی از مصالح رو داریم. اگه تا اینجای ویدیو از مطالب استفاده کردید و خوشتون اومد، لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برام کامنت کنید. مزیت بعدی کاهش بار مرده ساختمان. دیوارهای کناف به طور متوسط 60 تا 90% نسبت به دیوارهای بنایی سبک‌ترند. همین امر علاوه بر این که باعث کاهش نیروی جانبی زلزله میشه، باعث کاهش بار مرده وارد بر ساختمون نیز میشه که در نتیجه باعث کاهش ابعاد و مسائل مصرفی در فونداسیون، تیرها و ستونها خواهد شد. مزیت بعدی که این نوع سیستم داره افزایش سطح مفید بنا هست. حداقل ضخامت در دیوارهای آجوری و سفالی به طور معمول حداقل 15 سانتی متر است، در حالی که حداقل ضخامت دیوار کناف حدود 7.5 سانتی متره. این اختلاف باعث افزایش سطح مفید داخل ساختمون به میزان حدوداً 10% خواهد شد. مزیت بعدی دستیابی به مشخصات فنی مورد نیاز طراح است. رعایت کمیت‌های فیزیکی ساختمان مثل عملکرد صوتی، حرارتی و رفتار جداره‌ها در برابر حریق
و همچنین کمیت‌های مکانیکی مثل حداکثر ارتفاع مجاز، ظرفیت پذیرش بارهای طوری و رفتار لرزه سازه نقش بسزایی در ایجاد آسایش و بهره برداری مناسب از فضا رو داره که با توجه به اینکه تمام این کمیت‌ها در این نوع ساختار طبق استانداردها رعایت شده، به طراحان اجازه میده که معیارهای فنی مورد نظرشون رو در طراحی‌ها و اجرای ساختمان پیاده‌سازی کنن. مزیت بعدی قابلیت ترمیم و تعویض آسان این ساختار که همینطور که گفتیم خیلی راحت افراد در سایر کشورها میتونن برن با یه سری ابزار ساده خرابی دیوارها یا این نوع ساختار رو درست کنن. مزیت بعدی دسترسی راحت به تأسیسات و تعمیر اونها است. با توجه به قرارگیری تأسیسات در فضای پشت سقف کاذب و همچنین فضای خالی دیوارها و دفن نشدن تأسیسات در داخل این ساختارها، علاوه بر رفع مسئله خوردگی و کاهش هزینه‌های ناشی از آن، دسترسی و تعمیرات تأسیسات رو بعد از اتمام کار برای ما آسون می‌کنه. مزیت خیلی مهم بعدی قابلیت اجرا بر روی کف تمام شده است. برخلاف دیوارهای بنایی که حتما باید قبل از اجرای کف دیوارها رو اجرا و تمام کنیم، این ساختار این قابلیت رو داره که بر روی کف تمام شده اجرا بشه. این قابلیت تغییرات احتمالی معماری بنا رو حین استفاده از ساختمون به ما میده. آخرین مزیت حمل و نقل آسان و ارزان. مساله به کار رفته در این ساختار بسیار سبک و دارای حجم کم هستند. این هم خودش موجب کاهش هزینه‌های هم تا پروژه و تسهیل در جابجایی مسائل در محل کارگاه رو به همراه داره. خب این هم از مزایای این سیستم گفتیم، بریم سراغ معایبش. اولین عیب این نوع ساختار دیوارهای کناف به تنهایی عایق صوتی نیستند و در صورتی که بین اونها با پشم سنگ پوشش ندیم صدا رو به راحتی عبور میدن. دومین عیب این نوع ساختار دیوارهای کناف معمولی به راحتی در برابر ضربه آسیب پذیرند و مقاومت کمی دارند. البته برای پوشش این ضعف از پنل دیامانت استفاده می‌کنیم که از نظر وزنی سنگین‌تر ولی مقاوم در برابر ضربه هست و البته هزینه اون هم بیشتره. سومین عیب این سیستم در مکان‌های مرطوب مثل حمام، زیرزمین و یا سایر اتاق‌های با رطوبت بالا حتما باید از پنل‌های مقاوم در برابر رطوبت استفاده کنیم، چون پنل‌های معمولی در برابر رطوبت مقاوم نیستند و باعث کپک زدگی اونها میشه. چهارمین عیب این نوع سیستم اینه که به اندازه گچ انعطاف پذیر نیست و ایجاد سطوح منحنی برای ما چالش برانگیزه و ممکنه به نتیجه مطلوب نرسیم. خب انواع صفحات روکشدار. این صفحات به دو دسته صفحات با هسته گچی و صفحات مسلح سیمانی تقسیم میشن که صفحات با هسته گچی خودشون شامل 6 مدل مختلف هستن. دسته اول RG یا Regular Gypsum Board هست که همون صفحات کناف معمولی هستن. دسته دوم MR یا Moisture Resistant هست که مقاوم در برابر رطوبت هستند. دسته سوم FR یا مخفف Fire Resistant که مقاوم در برابر حریق هستند. دسته چهارم FM یا Fire Moisture Resistant هست که مقاوم در برابر حریق و رطوبت و دسته پنجم پنل گچی دیامانت یا همون دایمنت مقاوم در برابر حریق، رطوبت و ضربه هست و دسته آخر پنل گچی کلینیو که همون پنل صفحه کاذب مشبک هست و صفحات مسلح سیمانی که آکوا پنل بهشون میگن. دسته اول RG یا مخفف دیگه که داره GKB هست که همون پنل های معمولی هستن که به رنگ کرم و کاربردشون دیوارهای جدا کننده، دیوارهای پوششی و سقف کاذب هست. دسته دوم MR یا GKBI هست که مقاوم در برابر رطوبت که به رنگ سبز هستن و گچ تشکیل دهنده اونها با مواد مقاوم در برابر رطوبت ترکیب شده که کاربردشون آشپزخونه ها و سرویس های بهداشتی و کلاً مکان هایی که با آب و رطوبت سر و کار داریم. دسته بعد FR یا GKF هست که مقاوم در برابر حریق به رنگ صورتی هست که گچ تشکیل دهنده اونها حاوی الیاف شیشه هست. کاربردشون پوشش ستونها و تیرهای فولادی هست که مقاومت حریق برای سازهای فولادی ایجاد میکنه.
دسته بعد FM یا GKFI هست که مقاوم در برابر حریق و رطوبته. به رنگ سبز سیر هست که گچ تشکیل دهنده اونها هم حاوی الیاف شیشه و هم حاوی مواد مقاوم در برابر رطوبت هست و کاربردشون جاهای تأسیساتی و کلا جاهایی که هم نیاز به مقاومت حریق داریم و هم نیاز به مقاومت رطوبتی داریم. و دسته آخر پنل گچی دیاماند یا همون دایمنت هست که رنگ آبی هست که کاربردشون در جاهایی که دیوار در معرض ضربه و نیاز به مقاومت رطوبتی و حرارتی داریم. و پنل های گچی کلینیو که همون پنل های گچی سقف های مشبک هستن و در ابعاد 60 در 60 سانتی متر تولید میشن که از نظر روی کار به دو دسته بدون روکش و روکشدار تقسیم بندی میشن که نوع بدون روکش در دو نوع از قبل رنگ شده و رنگ نشده هست که مدل رنگ نشده رو میتونیم بسته به طرح و رنگ دکوراسیونمون به هر رنگی که میخوایم نقاشی کنیم و مدل روکشدار که روکش آلومینیوم برای پشت پنل و روکش PVC برای روی پنل استفاده میشه و در مکانهایی که احتمال تحرک و ریزش آب بر پشت تایل وجود داره مثل محل عبور لوله‌های تأسیساتی و کلا مناطق شرجی مثل شمال یا جنوب کشور از این تایل ها که با روکش آلومینیوم در پشتشون استفاده میشن استفاده میکنیم و از نظر صوتی هم به دو نوع ساده و نوع آکوستیک دسته‌بندی تقسیم بندی میشن که در مکان‌های مثل سینما و آمفی‌تئاتر که نیاز به خاصیت آکوستیکی داریم استفاده میشن. کلا کاربردشون هم به دلیل نصب راحتشون و سرعت اجرای بالاشون در انواع سقف‌های مکان‌های اداری و تجاری و همچنین سرویس بهداشتی‌ها و سینماها و آمفی‌تئاترها استفاده میشن. صفحات مسلح سیمانی آکواپنل که ترکیبی از سیمان پورتلند، پرکننده‌های ویژه و مواد افزودنی خاص بوده که پشت و رو و لبه‌های طولی آنها توسط شبکه‌ای از الیاف شیشه مسلح شده که دارای سه نوع خارجی، داخلی و اسکایلایت هست که مدل خارجیش برای دیوارهای خارجی و نما، مدل داخلی برای فضاهای داخلی و مدل اسکایلایت برای سقف‌های کاذب استفاده میشه و کلاً در جاهایی که در معرض رطوبت با درصد بالا یا آبریزی مداوم هستیم مانند آشپزخونه‌های صنعتی، استخر و سونا استفاده می‌کنیم. ممنون از نگاه زیبایتون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. اگر این آموزش براتون کاربردی و مفید بود ممنون میشم کانال منو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و نظرات زیباتون رو برام کامنت کنید.